این ویدیو داستان زندگی یکی از بزرگترین مأموران سرویس اطلاعات مخفی بریتانیا در ایران است. شاپور ریپورتر، مردی که نه فقط خودش که پدرش سر اردشیر ریپورتر هم از مؤثرترین چهره‌های تاریخ معاصر ایران است. پدرش پایه‌گذار سلطنت رضاشاه در ایران شد و خودش نیز در 28 مرداد 1332 از عوامل کلیدی در سقوط مصدق و بازگشت قدرت به خاندان پهلوی بود. شاپور ریپورتر افسر رابط میان اینتلیجنس سرویس و محمد رضا شاه پهلوی بود. به دربار ایران رفت و آمد داشت، به ثریا ملکه ایران زبان انگلیسی درس میداد و با شاه تنیس بازی میکرد. او به پاس خدمات ارزشمندی که به انگلستان کرد، در سال 1973 از ملکه الیزابت دوم نشان شوالیه دریافت کرد و لقب سر گرفت. سر شاپور ریپورتر. او در دهه‌های 40 و 50 در کنار مأموریت‌های اطلاعاتی و امنیتی به واسطه‌گری و جوش دادن قراردادهای هنگفت تسلیحاتی و نفتی میان شرکت‌های انگلیسی و دولت ایران رو آورده و پورسانت‌های کلانی می‌گرفت. اما لو رفتن پرداخت رشوه به مقامات ارشد ایران در قرارداد خرید تانک‌های چیفتن از انگلیس به یک رسوایی بزرگ برای او و شاه ایران تبدیل شد. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا داستان زندگی مردی را برایتان روایت کنیم که در رسانه‌های غربی به آقای 1% مشهور شده بود. کنایه از درصد پورسانت او در قراردادها. تازه چند سال بعد از آن بود که اسناد تازه گشوده شده نشان داد دوست نزدیک و مرد مورد اعتماد شاه ایران سالها مأمور مخفی سرویس اطلاعاتی انگلستان بوده است. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. شاپور ریپورتر در سال 1299 در خانواده‌ای از زرتشتیان هند در تهران به دنیا آمد. پدرش اردشیر جی از مأموران کارکشته سرویس جاسوسی انگلیس در ایران بود که نقش مهمی در انقلاب مشروطه داشت. همون بود که بعدها رضاخان را که در آن زمان در بریگاد قزاق مشغول خدمت بود کشف کرده و برای انجام کودتای 1299 به مقامات بریتانیایی معرفی کرده بود. شاپور در همان سال کودتا به دنیا آمد و تا 12 سالگی تحت سرپرستی و تربیت پدر بزرگ شد. هرچند به درستی نمیدانست که پدرش کیست و چه کاره است. شاپور در کتابی که سالها بعد با نام مستعار از او چاپ شد از پدرش چنین یاد می کند: پدرم به تمام نقاط ایران سفر می کرد. او عامل اطلاعاتی ارشدی بود که حتی زندگی همسر و فرزند خود را نیز به اطلاعات آلوده بود. کسی جز افراد معتمد او نباید از این که من پسر اویم اطلاع می یافت و به همین دلیل در کودکی نمیدانستم پدرم کجاست و چه کار است. همچنین اصرار مداومش برای آن که در زمینه آموزشی به سرعت پیشرفت کنم امری غیر عادی و هدفدار به شمار می رفت. باید زبان انگلیسی را به عنوان زبان مادری می آموختم. شاپور هنوز 12 سالش تمام نشده بود که پدرش در سال 1311 از دنیا رفت. با این وجود دوستان قدیمی پدر به طور نامحسوس او را حمایت می کردند. در زندگی ما همواره وجود سایه‌هایی حس می‌شد که صاحبان آنها به چشم نمی آمدند. آدم‌هایی که تأثیر زیادی روی زندگی ما داشتند و به اصطلاح ایرانی‌ها سایه‌شان روی سرمان بود، اما هرگز آنها را نمی‌دیدیم. نمونه آن استخدام و فرستادن داییم به تهران بود. در آن هنگام از مرگ پدرم بیش از 1 سال می‌گذشت، ولی دستی ناپیدا دایی را با پیشنهاد شغل و درآمد خوب به استخدام درآورده بود و او را برای همراهی با من و مادرم که تازه به تهران آمده بودیم به ایران فرستاده بود. می‌خواستم از کار این سایه‌ها سر در بیاورم. می‌دانستم زندگی ما در حاشیه جریان وسیعی از رخدادهای سیاسی و مرتبط به هم رقم می‌خورد و هرچه هست دنباله کار و زندگی پدرم است.
اما نمیدانستم من واقعا دنباله پدرم هستم و باید راه او را دنبال کنم. این را در دوره دانشگاه فهمیدم. شاپور در تهران به مدرسه زرتشتیان دبیرستان فیروز بهرام می رود و در خرداد 1316 درسش را به پایان می برد. همکلاسی ها و دوستان او در دبیرستان افرادی بودند که در سالهای بعد به رجال برجسته حکومت تبدیل شدند. حسن علی منصور، عزت الله مینباشیان و بسیاری دیگر. در همان سال 1316 شاپور و خانواده‌اش تصمیم می‌گیرند به هند بازگردند، همان جایی که پدرش در آنجا بزرگ شده و وطن اصلی آنها محسوب می‌شد. پدرش و حتی پدر بزرگش روزنامه نویس بودند و از همانجا بود که آنها به ریپورتر معروف شدند. پدرش اردشیر برای روزنامه تایمز لندن گزارش می‌فرستاد، همان روزنامه‌ای که پسرش شاپور نیز بعدها برای آنها گزارش می‌نوشت. شاپور پس از 1 سال زندگی در بمبئی به انگلستان رفت و تحصیلاتش را در دانشگاه وستمینستر و کالج کینز ادامه داد تا آنجا که دوستانش در وصف او گفته بودند زبان انگلیسی را بهتر از خود انگلیسی ها صحبت می کند. همین پشتکار او موجب شد تا بعد از گذراندن تحصیلاتش در رشته علوم سیاسی به استخدام وزارت خارجه انگلیس درآمده و در سال 1321 به هند برگردد تا برنامه‌های رادیو دهلی را که به زبان فارسی پخش می‌شد راه اندازی کند. او در سال 1323 برای مدتی به بحرین و پس از 1 سال به چین فرستاده شد. در همان دوران بود که او همکاری خود را با سرویس جاسوسی انگلیس MI6 آغاز کرد. او در سال 1323 برای آغاز مأموریت‌های بسیار مهم به ایران فرستاده شد. مأموریت او ایجاد یک شبکه فوق‌العاده سری در تهران برای مبارزه با مأموران مخفی شوروی بود. پس از مدتی شاپور به دانشگاه جنگ در تهران دعوت شد تا در دوره 5 آموزش ستاد تدریس کند. او در همان سالها تلاش می‌کرد دایره ارتباطات خود را گسترش دهد. کوشش او برای این ارتباطات نیز همان شغل خبرنگاریش برای روزنامه تایمز لندن بود. با نخست وزیری محمد مصدق و ملی کردن صنعت نفت، روابط مصدق با انگلستان به شدت تیره شد و آمریکا و انگلیس در حال یافتن راهی برای کنار گذاشتن نخست وزیر ایران بودند. پس از آنکه مصدق سفارت انگلیس در ایران را به این عنوان که به مرکز توطئه علیه دولت بدل شده تعطیل کرد، دولت انگلیس توانست شاپور، مهره اطلاعاتی کلیدی خود در ایران را تحت عنوان روزنامه‌نگار در تهران حفظ کند. بلافاصله سفارت آمریکا ریپورتر را به عنوان مشاور استخدام کرد. سرانجام مستمسکی هم برای دیدار مرتب و مکرر او با شاه فراهم کردند. قرار شد ریپورتر به ثریا ملکه ایران انگلیسی تدریس کند. ثریا فرانسه را خوب صحبت می‌کرد و آلمانی هم که البته زبان مادریش بود. حال می‌خواست انگلیسی یاد بگیرد و چه کسی بهتر از ریپورتر. شاپور در تمامی دوران 2 ساله اوجگیری ملی شدن نفت در ایران در سمت معلم زبان ثریا و همبازی تنیس شاه به طور منظم به دربار تردد داشت و با شاه به طور مستقیم مرتبط بود. شاپور در آن روزها به عنوان کارمند عالی رتبه سفارت آمریکا توانسته بود شبکه‌ای از ارتباطات در دربار از طریق اسدالله علم و در بین سرمایه‌داران به واسطه برادران رشیدیان ایجاد کند. مهمترین وظیفه شاپور در سفارت آمریکا ارتباط با روزنامه‌نگاران، سیاستمداران و مقامات رده بالای نظامی بود. او اطلاعاتی که از طریق افسران ارتش به او می‌رسید را ترجمه می‌کرد و در اختیار مقامات CIA می‌گذاشت. شاپور حالا به حلقه وصلی تبدیل شده بود و می‌توانست بیش از هر زمانی محمد رضا شاه جوان را از گردابی که در آن دچار شده بود نجات دهد. در نهایت با تلاش‌های شاپور ریپورتر و شبکه سازمان یافته سازمان سیا در تهران، دولت مصدق در 28 مرداد 32 سقوط کرد. به پاس همین خدمات بود که در اکتبر همان سال عضویت دائمی وزارت امور خارجه آمریکا و شهروندی این کشور به شاپور اعطا شد. بعد از 28 مرداد، ستاره اقبال شاپور بیش از هر زمانی درخشید.
حالا او هم مورد اعتماد آمریکایی ها بود و هم انگلیسی ها و هم پهلوی ها خود را مدیون او می دانستند و این فرصت مغتنمی بود تا او روابط شخص خود را با شاه عمیق‌تر کند. درست 4 روز پس از کودتای 28 مرداد، شاپور مقاله‌ای برای روزنامه تایمز نوشت. در آن مقاله عنوان شده بود حکومت سلطنتی با خون و پوست مردم ایران عجین است و این مقوله بعد از 28 مرداد بیش از پیش جا افتاده است. علم در نامه‌ای به شاپور ضمن قدردانی از او نهایت تشکر خود را از رپورتاژی که برای مطبوعات غرب فرستاده بود بیان کرد و توضیح داد که متن این گزارش از نظر شاه گذشته است و مورد توجه ذات مقدس ملوکانه قرار گرفته. از آن زمان به بعد است که شاپور در بسیاری از موارد طرف مشورت شاه قرار داشت و روابط صمیمانه‌ای با نفر اول کشور برقرار کرده بود. مهمترین و صمیمیترین یار شاپور اسدالله علم بود که بعدها نخست وزیر و وزیر دربار شاه بود. در یک سند چند سال بعد اداره کل انتشارات رادیو شاپور ریپورتر این چنین توصیف شده: آقای شاپور جی خبرنگار تایمز لندن از زرتشتی‌های ایرانی است ولی هندوستان بزرگ شده. تحصیلات خود را در دانشگاه کمبریج انگلستان تمام کرده است. زبان انگلیسی را بهتر از خود انگلیسی ها صحبت می کند. مدتی رئیس دارالترجمه سفارت آمریکا بوده و تبعه انگلیس است و با یک دوشیزه ارمنی ازدواج کرده. خیلی مورد اعتماد و توجه سفارت انگلیس است و در حقیقت می توان او را مشاور سفیر انگلیس دانست. اعلیحضرت همایونی به ایشان توجه خاص دارد و هر چند یک بار افتخار بازی تنیس با شاهنشاه را دارد و معلم زبان انگلیسی والاحضرت ثریا بود. 2-3 سال از فعالیت‌های بازرگانی دارد. جوان بسیار شریف، با ادب و ساکتی است. کم حرف می‌زند و از این جهت بیشتر به خود انگلیسی‌ها شباهت دارد. پس از 28 مرداد و بازگشت آرامش به سفارت آمریکا و انگلیس در تهران، شاپور حالا وقت بیشتری پیدا کرده بود تا به زندگی شخصی خود برسد. او در اوج بحران ملی شدن صنعت نفت در ایران و کودتای 28 مرداد ازدواج کرده بود. ازدواج او نیز بی دردسر نبود. شاپور در سال 1330 سخت دلبسته دختری ارمنی می شود که در کتابخانه سفارت آمریکا کار می کند. ولی قوانین رازداری در سرویس جاسوسی انگلیس اجازه نمی دهد شاپور خود و خانواده خود را چنان که شایسته است به معشوق معرفی کند. آسیا آزمانوکیانس معشوقه او، الکساندرا مادر مستبد آسیه و عظیمی ناپدری عبوس دختر شاپور را تنها به عنوان یک هندی می شناسند و نه بیشتر. این عدم شناخت کافی از شاپور مانع جدی در مسیر ازدواج آنهاست. مادر آسیه که احتمالاً چشم طمع به خواستگاری آمریکایی یا انگلیسی دوخته، حاضر نیست یک هندی را به عنوان داماد بپذیرد. الکساندرا و عظیمی شاپور و خانواده زرتشتی او را تمسخر می کنند و شاپور رنج می برد. او در نامه‌های خود به آسیه به شدت از شیوه برخورد خانواده او با خود و خانواده‌اش گلایه می کند. وفاداری به موازین رازداری شغلی این رابطه عاشقانه را تا مرز جدایی می‌کشاند، ولی شاپور نمی‌تواند هویت واقعی خود را که قطعاً بسیار بیش از میزان انتظارات خانواده دختر است فاش کند. دشواری‌های رازداری در اینجا به پایان نمی‌رسد. شاپور با سماجت و مهارت از این خوان می‌گذرد و رضایت خانواده دختر را بالاخره به دست می‌آورد. ولی اینک او باید به عنوان عضوی از خانواده بزرگ سرویس مخفی بریتانیا موافقت مقامات MI6 در لندن را نیز جلب کند. شاپور در اول اکتبر 1951 درخواست ازدواج خود را ارسال می‌دارد و به دختر هم می‌نویسد: امروز اول اکتبر است و اگر ما حداکثر بیش از 25 اکتبر 1951 ازدواج نکنیم می‌توانی بگویی که به تو نارو زده‌ام. سرانجام مراسم ازدواج با 1 سال تأخیر در 6 آذر 1331 برگزار می شود و دختر به همسری شاپور در می آید. در حالی که نه آسیه و نه خانواده‌اش هنوز نمی دانند شاپور دقیقاً کیست و در تهران چه می کند.
ماجرای ازدواج با آستیه تنها موردی نیست که رعایت موازین رازداری و پنهانکاری اطلاعاتی برای شاپور دشواری‌هایی می‌آفریند. در سال 1340 شاپور از عدم دریافت نشان از ملکه بریتانیا به پاس خدمات طولانی و ارزشمند خود در ایران سخت گله‌مند است و این نارضایتی را از طریق یکی از مقامات MI6 به مقامات عالی رتبه اینتلیجنس سرویس منعکس می‌کند. در تیر ماه 1341 مدیر میز منطقه خاورمیانه MI6 در نامه‌ای دوستانه به او اطمینان می‌دهد که سرویس مخفی بریتانیا قدردان خدمات ارزشمندی است که شاپور در این سالها برای لندن انجام داده، اما هیچ راهی برای اعطای نشان به او وجود ندارد بدون اینکه خبر آن طبق معمول در مطبوعات منتشر نشود. به گفته این مقام اینتلیجنس سرویس، در صورت اعطای نشان، دوستان ایرانی و انگلیسی شاپور حیرت زده خواهند شد و مأموریت واقعی او در ایران آشکار خواهد شد. اما 7 سال بعد با نقشی که شاپور در این سالها در انعقاد قراردادهای سودآور شرکت‌های بریتانیایی با شاه ایران دارد، این مانع نیز برطرف شده و در سال 1348 نشان طریقت امپراتوری بریتانیا در کاخ باکینگهام به شاپور ریپورتر اعطا می شود، بیان که جنجالی پیرامون آن برانگیخته شود. 3 سال بعد نیز در 29 اسفند 1351 شاپور نشان شهسوار فرمانده طریقت امپراتوری بریتانیا را از ملکه الیزابت دوم دریافت داشت و از آن پس لقب سر گرفت. سر شاپور ریپورتر، فرزند سر اردشیر جی ریپورتر. در یک سند بیوگرافیک که از او برای ارائه به دربار بریتانیا و طی مراحل مقدماتی اعطای نشان تنظیم شده درباره او آمده: او در تمام دورانی که به سرنگونی مصدق انجامید مسئولیت عملیات در صحنه را به عهده داشت. او به درجه سرهنگ تمامی ارتقا یافت و در مقام افسر رابط سرویس مخفی بریتانیا با اعلیحضرت شاه منصوب گردید. در این سمت توانمندی او سهم بزرگی در پیوندهای مستقیم و بسیار مهم و حیاتی سرویس مخفی بریتانیا با شاه داشت. هرچند سرتیپ ریپورتر دارای نشان خدمات برجسته غالباً از لندن و واشنگتن دیدن می کند، ولی همچنان مورد اعتماد پایدار شخص شاه در تهران است، در شهری که او با تشخص فراوان در آنجا خدمت می کند. او مشاور اصلی رئیس اینتلیجنس سرویس بریتانیا در امور مربوط به ایران و شاه است. او متأهل و دارای 2 فرزند است. چپمن پینچر، روزنامه‌نگار سرشناس و دوست شاپور ریپورتر که خود قبلاً عضو MI5 بود، دریافت نشان شوالیه را پوشش خبری گسترده داد و مقاله او در دیلی اکسپرس شهرت فراوان برای شاپور به ارمغان آورد. در این گزارش که با تیتر افتخارات برای مرد محبوب شاه، کسی که میلیون‌ها به بریتانیا سود رسانید، منتشر شده آمده: از میان تمام کسانی که دیروز در کاخ باکینگهام از ملکه نشان دریافت کردند، کسی که افکار عمومی بریتانیا او را کمتر از همه می‌شناسد، کسی است که به آنها بیشترین خدمت را کرده. او سر شاپور ریپورتر است، یک شهروند انگلستان که مقیم تهران است و به خاطر خدماتش به منافع بریتانیا در ایران شوالیه شد. او بی سر و صدا قراردادهایی که صدها میلیون پوند ارزش دارد برای بریتانیا به ارمغان آورده. پینچر در ادامه درباره دلایل ارتباط نزدیک شاپور با شاه به معرفی اردشیر پدر شاپور پرداخته و می‌نویسد: پس از جنگ اول جهانی پدر شاپور که او نیز ریپورتر نام داشت، مشاور هیئت نمایندگی بریتانیا در تهران بود. از لندن به جنرال آیرون ساید، فرمانده نیروهای نظامی بریتانیا در ایران، دستور داده شد که احمد شاه حاکم بر ایران را برکنار کرده و یک حکمران جدید که بتواند بیشتر و بهتر منافع ملی ایران را تجلی بخشد بیابد. آیرون ساید برای مشاوره نزد آقای ریپورتر رفت. ریپورتر به او گفت تنها یک نفر را می‌شناسد که واجد کمال، عزم راسخ و توان ذهنی برای انجام این وظیفه است و این شخص رضاخان، یک افسر ایرانی در بریگاد قزاق است. آیرون ساید بلافاصله به رضاخان علاقه‌مند شد. رضاخان به عضویت دولت منصوب و به زودی نخست وزیر شد.
او در سال 1925 خود را شاه اعلام کرد و نام خانوادگی پهلوی را برگزید و اکنون پسرش بر ایران حکومت می کند. نویسنده این مقاله بیان که به دلیل واقعی اعطای نشان به شاپور اشاره کند، سعی می کند دلیل آن را به انعقاد قراردادهای تجاری شرکت‌های انگلیسی با ایران ربط دهد. او می نویسد سر شاپور 52 ساله مشاور چندین مؤسسه بزرگ بریتانیا است. او چنان محتاط است که نامی از این مشاوره ها نمی برد، ولی من حدس می زنم که او در تأمین سفارش های عظیم ایران برای دریافت هواپیماهای کنکورد، تجهیزات دریایی، هاورکرافت ها، موشک ها و سایر تجهیزات دفاعی نقش داشته است. زمانی که شاه در سال گذشته از تأسیسات دفاعی بریتانیا به منظور مشاهده عملی هواپیماها و سلاح‌ها دیدار کرد، سر شاپور در کنار او بود. شاپور در سالهای دهه 40 و 50 با نفوذی که در دربار پیدا کرده بود، به دنبال فعالیت‌های اقتصادی و واسطه‌گری و کارچاخ‌کنی در ایران بود. از دریافت رشوه از برخی سیاستمداران و مدیران برای گرفتن پست و مقام در ایران گرفته تا گرفتن پورسانت در معاملات اسلحه. او در سال 1348 واسطه خرید موشک‌های ریپر از بریتانیا بود و در این معامله 4% پورسانت دریافت کرده بود. در یک سند سری وزارت دفاع بریتانیا به تاریخ 25 نوامبر 1970 ضمن تصریح به درخواست حق و زحمه از سوی ریپورتر برای کمک به حل و فصل قراردادهای نظامی با ایران، از او با عنوان فرد نزدیک و محرم و مورد اطمینان شاه یاد شده. سر دنیس رایت، سفیر پیشین بریتانیا در ایران، در یادداشتی دست‌نویس ذیل این سند از ریپورتر این گونه می‌نویسد: من 17 سال است ریپورتر را می‌شناسم. به او میتوان در رساندن دقیق پیغامی که به او داده شده اطمینان کرد، ولی راهنمایی و نظر شخصی او میتواند به خصوص با منافع شخصی و مادی او پررنگ شود. آنطور که اسناد نشان میدهد، شاه از واسطه‌گری شاپور و دریافت پورسانت از قراردادها مطلع بود، چیزی که مدتی بعد باعث دردسرهای فراوان برای شاه شد. در سال 1349 شاه به دنبال خرید تانک بود. شاپور هم به شاه نزدیک بود، هم امتحانش را در موارد دیگر از جمله خرید موشک‌های ریپر پس داده بود. شاه نمیخواست خرید تانک ها را به ارتش بود طوفانیان واگذار کند، چرا که درست بازی نمی‌کرد. شاپور در آن زمان مشاور شرکتی بود به نام MTS متعلق به وزارت دفاع بریتانیا که معاملات تسلیحاتی بریتانیا با کشورهای دیگر از جمله ایران را انجام میداد. این شد که در آذر ماه 1349 سفارت بریتانیا در تهران از وزارت دفاع ایران خواست ترتیب سفر فرستاده مخصوص ایران به لندن را بدهد. شاپور در حالی که مشاور وزارت دفاع بریتانیا بود، به عنوان فرستاده مخصوص دربار ایران به لندن اعزام شد. او چند روز بعد به تهران برمیگردد با یک نامه از طرف وزیر دفاع وقت بریتانیا برای شاه درباره خرید تانک. یک نامه دیگر هم چند روز بعد از وزارت دفاع بریتانیا برای شاه به تهران ارسال می شود. قدردانی از شاه برای انتصاب شاپور ریپورتر به عنوان نماینده ایران. شاپور حالا هم مشاور وزارت دفاع بریتانیا است و هم نماینده شاه ایران برای خرید تجهیزات نظامی. جالبان که شاه ارتشبد طوفانیان مسئول خریدهای نظامی ارتش را نیز از نقش جدید شاپور بی اطلاع می‌گذارد. چند هفته بعد 790 تانک چیفتن توسط ایران از انگلیس خریداری می شود. ایران سخاوتمندانه بخش بزرگی از پول این قراردادها را پیش از تحویل می پردازد. شاپور 1,000,000 پوند از شرکت MTS وابسته به وزارت دفاع بریتانیا پورسانت دریافت می کند. موفقیت شاپور در بستن این قرارداد سیلی از قراردادهای دیگر را هم به همراه دارد. حالا شاپور مجموعی از قراردادهای مختلف را با شرکت‌های مختلف تسلیحاتی و نفتی جوش می‌داد و 1% کمیسیون می‌گرفت. یا به گفته خودش مشاوره می‌داد و از طرف بریتانیایی دستمزد می‌گرفت. به او در روزنامه‌های بریتانیا لقب آقای 1% و آقای کارچاخ کن داده بودند.
آنتونی پارسونز، دیگر سفیر بریتانیا، از بکارگیری شاپور برای قراردادهای وزارت دفاع بریتانیا شکایت داشت و میگفت با این کار بدون اطلاع ما یک بمب ساعتی در وزارت خارجه بریتانیا کار گذاشته شده که دیر یا زود منفجر می شود. تا 2 سال مانده به انقلاب ایران، رقم کمیسیون شاپور ریپورتر از قراردادهای نظامی با MTS به 6,700,000 پوند رسیده بود. او به انگلیسی ها می گفت پولهایی را که می گیرد به حساب بنیاد پهلوی می ریزد. برخی مقامات دولت بریتانیا فکر می کردند که او پولها را برای خودش نگه می دارد، اما وانمود می کند که پولها را به نمایندگی از شاه می گیرد. اما دیوید اوئن، وزیر خارجه سابق بریتانیا، بنیاد پهلوی را وسیله‌ای می‌دانست که خانواده شاه زیرمیزی‌های عظیم مالی را در آن انباشته می‌کنند تا در خارج ثروتی به هم بزنند. بمب ساعتی که آنتونی پارسونز هشدار داده بود 2 سال بعد منفجر شد و سر و صدای زیادی به پا کرد. در ادامه مشخص شد شاپور برای بستن قرارداد تانک‌ها با فردی به نام دیوید ریندل ارتباط داشته. در سال 1352 واحد تحقیقات ویژه ارتش انگلیس توجهش به زندگی سرهنگ دیوید ریندل، افسر مخابرات ارتش و مشاور شرکت راکال جلب شد. او در آن زمان مأمور به خدمت در عمان بود و زندگی لوکسی پیدا کرده بود. در سوئیس حساب بانکی باز کرده بود، خوب خرج می‌کرد و عضو کلوب‌های گران قیمت شده بود. ریندل و 2 نفر دیگر از مدیران شرکت راکال متهم به ارتشاء برای بستن قرارداد با ایران شده بودند. سرهنگ ریندل اتهامات را رد کرد و گفت این پول را به مقامات ایران داده است. در آبان 1356 دادگاه سرهنگ ریندل، فرانک نوردین و جفری ویلبرن برگزار شد. ریندل پیش از برگزاری دادگاه به رئیسش نامه‌ای نوشته و تهدید کرده بود در دادگاه برملا خواهد کرد که سازمان فروش تسلیحات وزارت دفاع بریتانیا برای بستن قرارداد با ایران رشوه داده است. در دادگاه هر 3 متهم درخواست یک سری مدارک کردند که حرفهای آنها را تایید کند. فرانک نوردین به هیئت منصفه گفت شاه ایران حساب مخصوصی دارد که رشوه به مقامات دولت به آن واریز می شود. این موضوع وزارت خارجه بریتانیا را بسیار نگران کرد که رابطه با ایران به شدت لطمه بخورد. وزارت خارجه بریتانیا می‌خواست این رسیدگی قضایی معلق شود. اما دادستان کل، دیوید اوئن، وزیر خارجه را قانع کرد که چون این پرونده به منافع عمومی ربط دارد نمی‌توان آن را کنار گذاشت. او پیشنهاد کرد به جای ارائه مدارک خواسته شده به دادگاه، لستر سافیلد، رئیس MTS، به جایگاه شهود خوانده شود. بحران موقتاً برطرف شد. سافیلد به دادگاه آمد و گفت برای قرارداد تانک‌های چیفتن 1,000,000 پوند به شاپور ریپورتر حق مشاوره پرداخت شده. وقتی از او سوال شد که آیا این پول قرار بوده به شاه برسد، این موضوع را تکذیب کرد. هرچند که بر اساس اسناد وزارت خارجه بریتانیا هم سافیلد هم پارسونز فکر می‌کردند این پول برای شاه بوده است. اما مشکل این بود که سافیلد پرداخت 1,000,000 پوند را به شاپور ریپورتر تایید کرد. دولت بریتانیا در موقعیت بدی قرار گرفته بود. اگر قبول می‌کرد که ریپورتر پول را به شاه نداده، یعنی شاپور که مشاور وزارت دفاع بریتانیا بوده سر وزارت دفاع را کلاه گذاشته، و اگر هم میپذیرفت پول به شاه رسیده باید درخواست باز پرداخت میکرد و این رسوایی بزرگی در روابط ایران و بریتانیا و همچنین برای شاه بود. وقتی در دادگاه روشن شد که این مبالغ پرداختی در کل مبلغ معامله لحاظ شده، یعنی از جیب مردم ایران رفته، وضع بدتر شد، چرا که حالا باید آن مبلغ به ایران عودت داده میشد. پس از این بیانیه وکلای دادستان مجبور شدند توضیح دهند که این نظر فرانک نوردین است که شاه یک حساب مخصوص دارد، نه دادگاه، چون گزارش‌های از این دست تبعات فراوانی برای بریتانیا و ایران داشت. وکیل یکی دیگر از متهمان هم گفت دفاع موکل من این است که او صادقانه بر این باور بوده که برای رده بالا باید پول را به شاپور ریپورتر پرداخت و برای رده‌های پایین‌تر باید به رده پایین‌ها پرداخت.
در دادگاه روشن شد برای قرارداد راکل به شاپور ریپورتر 2% کمیسیون پرداخت شده، معادل 250,000 پوند به علاوه یک اضافه پرداخت 20 تا 30,000 پوندی از طرف معاون راکال. هر سه متهم این دادگاه محکوم شدند. اما حرف سافیلد در دادگاه که شاپور ریپورتر به شاه نزدیک و معتمد او بوده، شاه را به خشم آورده بود. شاه به سفیر بریتانیا گفت او نمیتواند این طعنه را تحمل کند که او از شاپور ریپورتر پول دریافت میکرده و ریپورتر دوست او بوده. مقامات بریتانیایی سعی خود را کرده بودند که رابطه MTS و شاپور ریپورتر در دادگاه مطرح نشود، اما شد. وزارت خارجه بریتانیا حتی از BBC خواست جزئیات دادگاه را منتشر نکند تا به رابطه با ایران لطمه نخورد، اما لطمه خورده بود. پارسونز در خاطراتش که به فارسی هم ترجمه شده می‌نویسد که به دلیل این دادگاه روابط انگلیس و ایران در پایان سال 1355 در وضعیت عجیب و حساسی بود. او می‌نویسد من هویدا وزیر دربار و شاه را مکرراً درباره آنچه در دادگاه مطرح شده بود ملاقات می‌کردم و اوقات سختی داشتم. شاه عصبانی بود و به پارسونز می‌گفت شاپور ریپورتر در واقع فقط به پول علاقه داشت و درباره رابطه‌اش با او دروغ می‌گفت تا خود را برای شرکت‌های بریتانیایی جذاب‌تر کند. پارسونز معتقد بود که شاه دارد تاریخ روابطش با شاپور ریپورتر را از نو می‌نویسد و یک مقام دیگر وزارت خارجه بریتانیا به کنایه می‌گفت امیدوار است شاپور ریپورتر کلید در پشتی کاخ را تحویل داده باشد. مقام‌های دیگر وزارت خارجه بریتانیا فکر می‌کردند حداقل بخشی از پول به شاه می‌رسد، اما پارسونز به این نتیجه رسیده بود که شواهد مستقلی برای اثبات این دیدگاه وجود ندارد. شاه از هویدا خواست به پارسونز بگوید که دولت بریتانیا باید در عرض 24 ساعت بیانیه‌ای بدهد که در آن آمده باشد شاپور ریپورتر یک فرد بریتانیایی است که برای وزارت دفاع بریتانیا کار می‌کند. هر پرداختی به شاپور شده بدون اطلاع دولت ایران بوده و هیچ پرداختی به ایرانی‌ها نشده است. بریتانیا نمی‌توانست چنین درخواستی را بپذیرد، اما با یک راه حل میانه‌ای سعی کردند مسئله را رفع و رجوع کنند. سوالی در پارلمان مطرح شد و یکی از مدیران کل وزارت دفاع پاسخ داد که شاپور ریپورتر شهروند بریتانیاست و مشاور شرکت MTS در فروش سلاح به ایران و در این سمت برای خدماتش به او پرداخت‌هایی شده است. بعد از ختم دادگاه ارتباط با شاپور ریپورتر هم برای بریتانیا هم برای ایران بسیار پرهزینه شده بود. شرکت MTS هم می‌خواست قراردادهایش را با شاپور به هم بزند. MI6 سرویس مخفی بریتانیا هم می‌خواست به ارتباط 35 سالش با شاپور خاتمه دهد و او را بازنشسته کند. در فوریه 1978 آنها تصمیمشان را به شاپور اعلام کردند. تا آن زمان بریتانیا بارها از خدمات او قدردانی کرده بود، اما حالا او به بنبست رسیده بود. خودش اما احساس می‌کرد به هر دو کشور خدمت کرده است، اما هر دو طرف او را قربانی کردند. شاپور معتقد بود ارتش با طوفانیان برای او پرونده سازی کرده. او می‌گفت در حالی که قیمت هر تانک حدود 130,000 پوند بود، برای ایران در هر تانک 7,000 پوند تخفیف گرفته و اسناد آن را به امانت به ارتش با طوفانیان داده. اما طوفانیان از این اسناد برای او پرونده سازی کرده است. شاپور از تحولات سالهای 1977 و 78 به شدت آزرده خاطر بود و این آزردگی‌ها در نامه‌های او به همسرش بازتاب پیدا می‌کند. این سالها مقارن بود با افشاگری‌های علیه او در مطبوعات انگلیس که همین امر بر آزردگی او می‌افزود. شاپور در شهریور 1357 برای آخرین بار از ایران خارج شد و به لندن رفت. شاید او مانند بسیاری دیگر سقوط حکومت پهلوی را هیچگاه پیشبینی نمی‌کرد و همین امر سبب شد که مانند دیگران غافلگیر شود. او تا حدود 3 ماه قبل از بهمن 57 به ثبات حکومت شاه اطمینان داشت. این اطمینان را از نامه او به دیوید اوین وزیر خارجه وقت بریتانیا می‌توان دریافت. شاپور در این نامه نوشته که احتمال سرنگونی قریب الوقوع شاه را نمی‌دهد.
بعد از انقلاب خانه‌اش به همراه اسناد و مدارک در اختیار نیروهای انقلابی قرار گرفت. اسنادی که همچون قطعات یک پازل راه را برای ترسیم چهره‌ای دقیق‌تر از او که در همه این سالها مرموزانه در پشت پرده قرار داشت را راحت‌تر می‌کرد. شاپور ریپورتر در سالهای اول انقلاب از طریق کمک‌های مالی به گروه‌های مخالف جمهوری اسلامی به دنبال سرنگونی انقلاب ایران بود. به گفته سپهبد سعید رضوانی، ریپورتر مبلغ $1,000,000 در اختیار ارتشبد بهرام آریانا گذاشت و با همین پول بود که نخستین کانون‌های ضد انقلاب مسلح در خاک ترکیه و عراق سازمان داده شد. در سالهای بعد دیگر خبری از او وجود نداشت. شاپور ریپورتر در سال 1392 در سن 92 سالگی در انگلستان درگذشت. این هم داستان زندگی یکی از مشهورترین ماموران سرویس مخفی انگلستان در ایران. نظر شما درباره شاپور ریپورتر و روابط او با دربار ایران چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برای من بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.